کم دغدغه ریسرچ رو زندگیم داشتم، الان باید سرچ بکنم ببینم میدینه این دقیقاً کجاشه که ساخته آمریکا نباشه میخرنش. بالاخره جاستین و برادران حقی به گردن ما دارن. ما باید در پس گرفتن کانادا نقشی داشته باشیم، وگرنه به جای ساری بهمون میگن کاری باری. یه دیگه خیلی بامزه‌ن، میگن این تعرفه‌ها که گذاشتن قیمتا گرون میشه. حاجی کجا داری زندگی میکنی؟ دقیقاً کجایی؟ قیمتا گرون هست. من لیست خریدم تبدیل شده به لیست آرزوام. مثلا تخم مرغ بخرم 12 تا تخم مرغ $12 دونه $1 دیگه. اون تخم مرغ میشه املت کرد، اون تخم مرغ بعد میشه روش مرغ بشه. خدا حاجی ترامپ هم که تا یه مهاجرت دیگه نکنه تو برنامه‌مون ولکن ما نیست. حاجی ما قصد مهاجرت کردیم ولی گویا انگار مهاجرت هم قصد ما کرده. خلاصه ما نمیدونیم فردا کاناداییم یا آمریکا، ولی یه چیز قطعی وجود داره، این که دلار اینجا هنوزم گرونه و ما هر جا بریم تحریممون رو با خودمون میبریم. در طی 2 سال اخیر کانادا بیشترین نرخ بیکاری، بالاترین قیمت مسکن، آلوده ترین روزش وقتی آتیش گرفت جنگلاش، گرم ترین روز زمستون و پایین ترین ارزش دلار رو به خودش دید. یعنی آمریکا اگه کانادا رو به عنوان آمریکا اعلام بکنه خودش رو بدبخت کرده. یعنی جاستین عزیز به جای این تعرفه ها میتونه از حضور ما ایرانی‌ها در کانادا به عنوان تهدید برای آمریکا استفاده بکنه. اون حالت مطمئنم که ما آمریکا رو جزء کانادا میکنیم. کاناداییه.